طبیعت که بهترین ها باشه و آزادی امیرخان باشه که همه بدونن و بفهمن که تتلیتیا چجوری این همه سال یاد گرفتن و چجوری پشت آرتیستشون هستن و مردم بفهمن که چجوری باید پشت قهرمان باشن و هر کی هر جوری که تونست به نوبه خودش کمک خودش رو برسونه و حق طبیعت که امیرخان آزاد بشه و بهترین ها واسه هممون رقم بخوره. میبینم هممون به حقمون رسیدیم جایی که در حدمون کسی نی. میبینم میشه پای بحثمون بشینی، نمیبینم که دیگه حرفمون یکی نی. میبینم که بده به خوبی باخته، بابا شاده فضای خوبی که ساخته. میبینم همه خوشحالن. خیلی خوب میرسیم به بخش جذابش، زعفرون و طبیعت که طعمش عالی بشه و نظریه امیرخان تو بهترین حالت و بهترین کیفیت ممکن در بیاد و در عین حال وگن و کاملا سلامت هم باشه. امن پرینتش هم گرفتیم و بریم برای پکیجینگش و چه طرح سکسی خوباری کرد. میبینم این اوالی همه شاد و رو به راهن دیگه. خب پکا هم آماده شد و کم کم غذاها هم دیگه داره آماده میشه و پکای ویژه نظریه امیرخان که داخلش بگم که قاشق‌ها هم همه گیاهیه، ظرف‌ها همه گیاهیه، تجزیه پذیره و هیچ آسیبی هم در عین حال به طبیعت نمیزنه و این مسائل رعایت شده و حق طبیعت که آزادی امیرخان. غذا هم همه آماده شد، گذاشتیمشون داخل این ظرف‌های گیاهی که به طبیعت هیچ آسیبی نرسه. تکرار میکنم باز و پکا هم که همه آماده است، بریم واسه پخش کردنش. شد داریم میریم برای پخش کردن نظریه‌های امیرخان و به حق طبیعت که بهترین ها تو مسیر هممون باشه و یه حرکت مثبتی باشه، بتونیم یه انرژی رو پخش بکنیم توی طبیعت و همین دیگه. حرفی، حدیثی، سخنی چیزی نیست. میریم که تو کارش بریم زودتر پخششون کنیم. طبیعت خوش پناهتون. دم همتون گرم، مرسی همه بچه‌هایی که بودن و بریم بترکونیم. خدمت شما نظریه عدسی واسه آزادی امیر تتلو. خدمت شما، سلامت باش، زنده باش. حق واسه آزادی امیر تتلوه. ای جان همین دارم با هم میشه گوش میدم. نگاه کارت درست حق طبیعت که آزاد میشه و حق به حقدارش میرسه. انرژی بفرست. چی خوبه بینمون، نمیذاریم کسی بیاد تو غیرمون، نمیذاریم که کسی کنه حیفمون. بعد زمستون میرسیم به عیدمون. ما کنار هم اصلا استرس نداریم، تازه مثل بن سرحالی میمیریم حتی وقتی که از هم یه اسمس نداری. ما با هم دیگه هر دو یک تریپ میکنیم، عشق و خرج و چک میدیم، پای بند به یه قلب و یک کلید. ما با هم دیگه درد و دل دیدیم، ما با هم دیگه یه شعر و شعر میدیم. همه چی خوبه بینمون، نمیذاریم کسی بیاد تو غیرمون، نمیذاریم که کسی کنه حیفمون. بعد زمستون میرسیم به عیدمون. همه چی خوبه بینمون، نمیذاریم
کسی بیاد تو غیرمون، نمیذاریم که کسی کنه حیفمون. بعد زمستون میرسیم به عیدمون.